خدا، ملت بزرگ، دوستان، یاران، رفقا، درود بر شما. اجازه میخوام چند جمله ماجرای پشت پرده انتخابات 92 را برای شما روشن و مبرر نمایم. ماجرای انتخابات یا انتصاب حسن روحانی خود یک داستان بسیار پیچیده است و شنیدنی. در واقع این مطلب که براتون دارم میخونم بیانیه منتشر نشده این جانب 3 ماه قبل از داستان انتخابات 92 میباشد، منتها به عللی در طیف وسیع پخش نشد، الان دارم به عرضتون میرسونم. اینها پس از افشای تقلب 88 و رسوایی بزرگ و سرکوب و جنایت بزرگترشون به فکر رفتن تا برای 4 سال آینده مشروعیت نداشتشون رو مثلا بازگردن. 2 تا از معاونت‌های فرماندهی کل قوا، معاونت امنیتی و معاونت حفاظت، در واقع حفاظت هم حفاظت کل می باشد که در رأس تمامی حفاظت‌های نیروهای امنیتی و نظامی است، که پس از 3 سال مأموریت ویژه و به کلی سری این 2 معاونت پروژه‌ای رو که میخوام براتون تعریف کنم از داخلش بیرون اومد. پروژه مکفارلین 2 کلیدخون. میدانی که در ماجرای مکفارلین هاشمی رفسنجانی از خمینی اختیار گرفت که از آمریکایی‌ها در فاز 1 امتیاز و تجهیزات بگیرند بدون دادن امتیاز. البته تر وسیع تر بود، در واقع میخواستن ببینن میتوانن با آمریکا کنار بیایند، ولی چون ماجرا را برادر داماد منتظری در رسانه‌های لبنان افشا کرد، تنها مرحله اول پروژه مذاکره اجرایی شد و نهایتا اوضاع خراب شد تا رسید به جام زهر. و در اون زمان برای اینکه سازش تلقی نشه این مذاکرات و رژیم زیر سوال نره و ریزه نیروی گسترده پیدا نکنه، به نیروها گفتند طرح ما فریب بود، برای گرفتن امتیازات نظامی بدون دادن امتیاز به آمریکایی‌ها. پس اون مکفارلین 1 بود. مکفارلین 2 هم همون جام زهر دوم بود و با همون هدف طراحی شد، یعنی توجیه و حبس نیروها با این عنوان. اسمشو گذاشتن نرمش قهرمانانه، یعنی همون طرح فریب مکفارلین 1 رو که به خورد نیروها دادن، در اینجا اسمشو گذاشتن نرمش قهرمانانه. مرحله اولش ملاقات‌های ولایتی بود با آمریکایی‌ها که همه در جریان. مرحله دومش بیرون اومدن حسن روحانی از صندوق، خیمه شب بازی پرشوری راه انداختند، روش‌های تقلب و پدرسوخت بازی رو تغییر دادن، وزارت کشور هم در اختیار خودشون بود، دیگر هاشمی رفسنجانی هم نبود که صبح زود بره اتاق کامپیوتر وزارت کشور و بگه چرا رأی رو اعلام نمی کنی. قرار بود رأی 24700 خاتمی به جای رأی 3 میلیونی ناطق بشینه که هاشمی اونجا جلوشو گرفت. البته یه مقدار دستکاری کردن برای اینکه دیگه خیلی آبروریزی نشه رأی 3 میلیونی. هر کاری خواستن بر اساس تر مکفارلین 2 در وزارت کشور انجام دادن، چون وزارت کشور در اختیار خودشون. تا
تا حسن روحانی که سابقهش رو خواهم گفت از صندوق بیرون بیاد. ببینید از دو سه ماه زودتر از انتخابات تبلیغات وسیعی شد، شما خاطرتون هست. من مثال زندان رو بزنم. برای شرکت زندانیا در انتخابات جایزه گذاشتم. از چند موضوعتر تبلیغ کردم. جایزه ملاقات حضوری بود که اگر شرکت بکنیم بهتون ملاقات حضوری میدیم. ملاقات حضوری خود سخت داده میشه. اما روز انتخابات بجز 10 نفر، 15 نفر، 12 نفری که از هر سالن رفتن و اونها نیز از این دورقابچینا و از این دستمال به دستا و از این مخبرای سالن‌ها بودن، کسی دیگری برای رأی دادن و پای صندوق نرفت. بند 7 که به آن میگوین اندرزگاه، از 6 سالن با پرسنل، با احتساب پرسنل و فشار گسترده مزدوران و زندانبانا، جمعاً 146 نفر شرکت کرد در انتخابات. تصور بفرمایید از حدود 2700-2800 نفر 146 نفر با این همه تبلیغات شرکت کرد. روزهای بعد آمار کل زندان رو در آوردن. به جز کادر حفاظت فیزیکی یعنی سربازها، بالاترین رأی رو بند 7 داده بود از میان 2700-800 نفر. در بند 7 146 نفر یعنی کمتر از 5%. بندهای 240-241, 209, 350, بند 8, بند 4, بند 6 کارگری، بند 1, بند 2 سرجم بسیار کمتر از بند 7 شرکت کرده بودن. و اما فردای انتخابات رئیس زندان با روزنامه ها مصاحبه کرد و گفت 60% زندانیان در انتخابات شرکت کردند. تصور بفرمایید زیر 5% کجا، 60% کجا. یعنی این 1 نفر رو 13 نفر غالب کردن، اعلام کردن، تبلیغ کردن، رأی ریختن تو صندوق، زد در 12-13 کردن هر رأی. یک کار عمده‌ای که در این بین کرده بودن این بود که از 3-4 ماه قبل ملاقات نمی‌دادن به زندانی الا به اینکه بایستی خانواده شماره کارت ملی رو می‌آورد، کارت ملی رو می‌آورد نشون می‌داد، وارد سیستمش رو می‌کردن، بعد ملاقات می‌دادن. شما ببینید یقیناً وقتی رئیس زندان میگه 60%، یعنی تعداد برگی که در صندوق انداخته بودند، یعنی با وجود این داره این حرف رو میزنه، اینطوری نیست که رو هوا حرف بزنه. 60% یعنی بایستی از 7-8 هزار زندانی نزدیک به 6 هزار برگ در صندوق باشه که قطعا بوده، که او بتونه این حرف رو بزنه، این مصاحبه رو بکنه. ولی چطور کمتر از 5% میشود 60%؟ آیا شماره ملی هایی که به بهانه ملاقات از زندانیا گرفته بودن تبدیل به برگه رأی شد؟ نمیدونم، خدا میدونه. ولی فضایی که در زندان بود، بین زندانیا بود بعد از این مصاحبه رئیس زندان، همه یک صدا میگفتن اینا از کارت ملی، شماره کارت ملی های ما سوء استفاده کرده. ولی این معجزه رخ داد، یعنی یک رأی تبدیل شد به 12-13 رأی. همین تفکر در تمام مجموعه حاکمیت اسلام سنتی ها و دستگاه وزارت کشور حاکم است. اطلاعات به دست آمده من حاکی از اون بود که این خباثت های دستگاه اسلام سنتی ها و اجدهای هفت‌سر در کشور تکرار شده. یعنی داستان تقلب سریالی 35 سال باز هم تکرار شده. که شما میبینید در آخرین لحظات حتی خامنه‌ای
در بین دولت، یعنی اینقدر اینها چیز کردن وزارت کشور رو و خامنه‌ای رو نفوذ دادن تو این ماجرا که حتی برای اینکه روحانی وزیر کشور دیگه انتخاب نکنه، لحظه آخر یک دفعه خامنه‌ای با فشارش وزیر کشور رو عوض کرد. یعنی یه داعشی رو گذاشت جای این قبلی. این داعشی انتخاب خود خامنه‌ای، یعنی تا اینجا خامنه‌ای ورود پیدا کرد. جالب است حتی اون داستان و شایعه‌ای که چند روز قبل از روز برگزاری به اصطلاح انتخابات منتشر شد و گفتن که یکی از کاندیداها که برخی از اخبار سری رو در مناظره ها منتشر کرده ممکن است کنار گذاشته بشه. تصور می‌کنید اگر یادتون باشد شایع کردن که شورای نگهبان می‌خواهد مجددا نامزدها رو تعیین صلاحیت کنه. این نیرنگ از پیش طراحی شده بود که اصلا در طرح مکفالین، در اون طرح مکفالین دو این دیده شده بود، چون رگ خواب مردم هم میدونن راحت تونستن با اون شگرت‌های متقلبانه این طرح رو پیاده کنن و مردم هم با اما اگر پذیرفتن. حتی دیالوگ های حسن روحانی، کلمات روحانی که من یک آجان نیستم، من یک سرهنگ نیستم، من حقوق دانم، در طرح مکفالین دیده شده بود و بدین وسیله با حق بازی و خیمشب بازی از نوعی دیگر روحانی را بر سر کار آورد. ملت بداند اعتقاد اسلام سنتی ها آن است که حتی اگر 5 نفر هم پشت حکومت باشد، حکومت باید باقی بماند، چه مردم بخواهند چه نخواهند. حالا حسن روحانی کیست؟ دوستان من دقت بفرمایید، میخوام حسن روحانی رو معرفی کنم. بسیاری البته میدونن، ولی خب بسیاری نمیدونن. اون نزدیک به 20 سال در شورای عالی امنیت ملی بر ترورها، قتل عامها، ربایش، سرکوب، شکنجه، قتلهای زنجیره‌ای و تمام بدبختی ملت و دشمن تراشی‌های خارجی حاکم و ناظر بود و رأی داده و کارت سفید نشون داده. امضای اون پای همه جنایت های رژیم طی این 20 سال حک شده. این قابل انکار نیست. فاز سوم یعنی بعد از انتخاب حسن روحانی رفتن پای میز مذاکره علنی بود. شما ببینید پذیرش شکست در جنگ با جام زهر کلید خورد و یقیناً بیماری و مرگ خمینی و فضای عاطفی و مظلوم نمایی که ساختند عوارض شکست را تحت شعاع قرار داد، یعنی مردم را فریب دادند. که پس جنگ چی شد؟ این بعد از بین بره چی شد؟ اون بعد از بین بره چی شد؟ شکست کردین شما تو جنگ؟ همه فرار کردن، نتیجه فرار کردن و شکست کردن. اون بعد تمام مناطق پس دادار تحویل گرفت دوباره. حال نیست پس از جام زهر دوم و پذیرش مذاکره و خفت و خاری و ذلت پس از 35 سال شعار و ملت را سر کار گذاشتن، شما نگاه کنید سناریو رو آقا میرود عمل میکنه. سناریو رو ببینید، آقا میره بیمارستان عمل میکنه، در روز هزاران نفر در دنیای عمل رو میکنن، درست مثل ختنه کردن بچه هاست. وانگهی اغلب متخصصین جراحی میگوین پروستات از استمنا ناشی میشود. خجالت نمیکشی؟ بی آبروتا چه حد؟ ببینید چه خیمه شبازی در تلویزیون و شو بی حیایی در بیمارستان با پول ملت رو انداخته. قدیم ختنه سرون با
راه می انداختن. این خونخوار آدم کش، این جلاد قاتل پس از 30 سال جنایت خجالت نمی کشه، ختنه سرور رو انداخت. عده‌ای هم مثل اون گروهی که در هند آلت پرست هستن، می روند آلت رهبر رو می بوسن، این ها هم می روند دستبوسی این خونریز. خاک بر سرتون با این خفت و ضلالت. اجدهای هفسر اجدهای هفسر زر و زور و تزویر فکر می کند با این کسافتکاری ها مردم را احمق گیر آورد. در واقع به شعور مردم اهانت می کند، ولی بدانند احمق و کودن خودشانند. ملت اگر تحت تأثیر هزینه های بالای مبارزه با ظلم و بیدادگری، با چکمه پوشی ها و اعدام ها و وحشیگری های شما مجبور به مبارزه منفی است، ولی خوب نیرنگ بازی های شما رو می شناسد. در واقع ملت مترصد فرصت است تا ننگ حاکم بر ایران را با صبوری پاک کند. و رژیم را سرنگون سازد. فریب کاران پلشت، به یقین بدانید آن روز خواهد رسید. چند جمله هم خطاب به ملت‌های جهان. مردم اروپا، مردم آمریکا، مردم آسیا، مردم آفریقا، ملت‌ها و دولت‌های اروپایی و آمریکایی، طرح مکفالین دو برای فریب شماست. رژیم می‌خواهد در مذاکرات شما را فریب دهد. ملت‌های دنیا بدانند این رژیم اگر پای بگیرد دنیا را به آتش می‌کشد. آیا فراموش کرده ای؟ بغداد آماج موشک های ایران قرار می گیره و مواد منفجره بردن سد بزرگ بغداد را در سال 85 میلادی منفجر کنند که صدام آن را خونسا کرد و قایق های مملو از مواد پشت سد گیر کرد. مردم اروپا، اگر رهبران سیاسی شما، مردم آمریکا، اگر رهبران سیاسی شما در نابودی رژیم ستمگر حاکم بر ایران، یعنی همان پدرخوانده داعش، کمی مسامحه کنند، بدانید به یک دهه نخواهد رسید. آنان گرگ‌هایی در لباس میش شما را دور خواهند زد و به اتم دسترسی پیدا خواهند کرد. آری، من روزی را می‌بینم که پدرخوانده‌های داعش، این اژدهای هفسر حاکم بر ایران، پایتخت‌های شما را آماج انواع کلاهک‌های موشک‌های خود قرار دادن. هشدار، قربانیان فردا، ماجراجویی رژیم آخوندی ایران با کلک‌های میکروبی شیمیایی و اتمی ملت‌های اروپایی خواهند بود. قربانیان فردا در ماجراجویی‌های رژیم آخوندی ایران با کلاهک‌های میکروبی شیمیایی و اتمی ملت‌های اروپایی خواهند بود. رژیم وحشی ایران تا کنون نزدیک به 100,000 انسان را به مجازات اعدام و ربایش و ترور رسانده است. این رژیم برای بقا به فرزندان خود هم رحم نمی‌کند. رهبران دنیا اجازه ندهند این دشمن بالقوه تبدیل به دشمن بالفعل گردد. اما شما ملت بزرگ ایران، پس از سرکوب 88 و اون جنایات بی سابقه، دیدید رژیم نامشروط فراتر از گذشته ثروت شما رو چپاول کرد. ملت ایران، پس از ترور شخصیت میرحسین موسوی، رژیم به زودی او را از میان خواهد برد و مرگ او را به گردن بیماری خواهد انداخت. ملت ایران، فوج جوانان این ملت به جرم حق طلبی در تقلب 88 هنوز در زندان ها اسیرند. ملت ایران، رژیم فاسد و نابخرد طی 3 دهه خانواده میلیون ها زندانی را در ذلت و زحمت فرو برده.
ملت ایران، به یقین شما فریب مظلوم نمایی و بیمارستان دستگاه خامنه‌ای را نخواهید خورد. هوشیار باشید. درودتان باد. درود بر زندانیان و مدافعین حقوق بشر ایران.